Bonjour à tous, comment ça va? J'espère que vous allez bien et bienvenue sur une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va chercher un logement et pour ça, on a besoin de quelques vocabulaires. Alors, on va apprendre le vocabulaire lié à chercher un logement. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از زبان فرانسه از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز می‌خوایم با هم دنبال خونه بگردیم. برای اینکه دنبال خونه بگردیم، محلی برای زندگی بخوایم اجاره کنیم، باید حتما توی حالا روزنامه‌ها، آگهی‌ها، سایت‌های مختلف رو چک کنیم. پس قطعاً به یک تعدادی واژگان خاص نیاز داریم. خصوصاً اینکه توی آگهی‌ها اگر دقت کرده باشید، خیلی از کلمات مخفف استفاده می‌کنن و خب ما باید بدونیم که اینها مخفف چه کلماتی هستن تا بتونیم مفهوم اون آگهی رو درک کنیم و بتونیم اون خونه مورد نظرمون رو پیدا کنیم. پس حتما در درس امروز با من همراه باشید. درس کاربردی و مهمی است. Mais d'abord, abonnez-vous vite ici et cliquez sur l'icône clochette pour nos dernières vidéos. On y va. Chercher un logement. Quand on veut chercher un logement, on peut regarder les magasins, dans les journaux, on peut consulter les journaux différents ou les petites annonces dans les journaux et le journal de quartier est le meilleur. خب وقتی که می‌خوایم دنبال خونه بگردیم، راه‌های زیادی وجود داره. اینکه توی روزنامه، توی مجلات، آگهی‌ها رو نگاه کنیم و بهتر از همه اون مجله یا روزنامه‌ای که مال اون محل خاصی هست که مد نظرمونه و میتونیم توش اون آگهی‌های کوچیک رو نگاه کنیم و خونه مورد نظرمون رو پیدا کنیم. On peut aussi regarder ou chercher sur les sites différents. میتونیم که در سایت‌های مختلف هم بگردیم دنبال حالا اون محل مورد نظرمون برای زندگی. Un logement. logement به محل زندگی گفته میشه. Ici, vous voyez un site pour chercher un logement qui s'appelle pap.fr. یکی از سایت هایی که برای پیدا کردن خونه میتونیم توش بگردیم در فرانسه pap.fr هست. خب این سایت بخش های مختلفی داره، همونطور که میبینید این صفحه رو روی تخته و حالا شما باید بدونید که هر بخش چی رو داره به شما نشون میده. On a les maisons pour vente. خب vente از فعل vendre میاد. خونه هایی برای فروش. اگه بخوایم خونه بخریم باید بریم تو بخش vente. Pour location یعنی اجاره. اگر بخوایم خونه اجاره کنیم باید در قسمت لوکاسیون بگردیم. Pour colocation که یک مبحثی هست که امروزه خیلی باب هست، خیلی این کار انجام میدن، یعنی همخونه شدن. یه سری دنبال همخونه میگردن و باز هم تو این سایت میتونن آگهی بدن و شما اگه بخواید که خونه رو به تنهایی اجاره نکنید، میتونید با کسی همخونه بشید، میتونید در بخش کولوکاسیون دنبال همچین خونه یا همخونه بگردید. pour les vacances شاید شما بخواید در تعطیلات برید جایی و نخواید برید هتل، بخواید خونه اجاره کنید. ou pour commerce شاید هم بخواید محلی رو برای تجارتتون، برای کسب و کارتون اجاره کنید. پس همونطور که میبینید این سایت بخش‌های مختلف داره که شما میتونید اون محلی که مورد نظرتون هست رو توش پیدا کنید و حالا برای خرید یا اجاره. Les annonces immobilières. خب annonce حالت اعلامیه داره یا همون آگهی در واقع. Et ici on peut chercher les immobiliers de particuliers à particulier. خب بالای صفحه میبینید نوشته دو پارتیکولیر ا پارتیکولیر. یعنی چی؟ یعنی اینجا یک شخص به یک شخص دیگه میتونه خونه رو اجاره بده. یعنی این آگهی ها شخصی هست، مال حالا شرکت خاصی یا دولتی نیست. یک شخص با یک شخص دیگه میخواد قراردادی ببنده برای اجاره، برای خرید، برای فروش و غیره. Nos annonces sont exclusivement des annonces immobilières de particuliers. خب میگه که آگهی های ما کاملا شخصیه، کاملا برای حالا املاک، ملک های شخصی هست. خب حالا ما میخوایم بگردیم دنبال خونمون. اول توی قسمت بالا اون نوع، یعنی برای اون کار و مقصود و هدفی که داریم، خرید هست، اجاره هست، هرچی که ما اینجا لوکاسیون رو انتخاب کردیم، برای اجاره میخوایم یه خونه بگردیم، دنبال یه خونه بگردیم.
vous cherchez باز میبینید این پایین میتونید این رو انتخاب کنید. vente ou location ou commerce ou les autres. خب ما لوکاسیون انتخاب کردیم. type de bien, on a les types différents de la maison, de logement. On a appartement. خب انواع مختلف محل سکونت یا محل کار رو داریم دیگه. ممکنه un appartement، یک آپارتمان بخوایم که اینا تعریفاش خب قطعا متفاوت هست. لفت اتلیه معمولا لفت اتلیه یه جورایی به حالت انباری هایی گفته میشه که به شکل کارگاه در اومدن، یعنی انباری که کارگاه شده رو بهش میگن لفت اتلیه. مزون، خب مزون دیگه خونه شخصی هست، مستقل هست. گاراژ، پارکینگ، ممکنه کسی فقط دنبال یه گاراژ یا پارکینگ بگرده. او لوکال کمرسیال، یا به دنبال یک برای حالا تجارت محلی، کسب و کار محلی دنبال جا بگرده. پس این هم انواع مختلف که میتونیم انتخاب کنیم. حالا ممکنه که توی اینها ما استودیو هم داشته باشیم. استودیو بعداً تعریفش رو در طول همین درس میگم بهتون. خب نکته بعدی که باید انتخاب کنیم چی هست؟ le lieu. Où est-ce que vous cherchez un logement؟ کجا دنبال این لوژمان، این محل سکونت میخواید بگردید؟ بعد محلش و منطقهش رو مشخص کنید تا برای شما خونه های آگهی های اون منطقه رو بیاره. Vous pouvez trouver ou vous pouvez mettre la surface minimum et maximum. خب surface یعنی مساحت، اون مساحتی که مورد نظرتون هست. یه خونه 100 متری میخواین، 250 متری میخواین، 60 متری میخواین، 35 متری میخواین، این رو میتونید اینجا مینیمم و ماکسیمم بنویسید. حداقل و حد اکثرش رو مشخص کنید. Et le loyer c'est très important. loyer minimum et loyer maximum. خب اجاره براتون ممکنه مهم باشه، یعنی شما میگید از اینقدر تا اینقدر من نهایتا میتونم اجاره بدم، پس اینجا اجاره مینیمم ماکسیممتون هم میتونید مشخص کنید و بر اساس تمام این فاکتورهایی که شما انتخاب کردید بهتون چی میده؟ حالا یه سری آگهی رو، یه سری خونه رو نشون میده. خب بریم سراغ بخش بعدی درس. Le vocabulaire pour chercher un logement. خب بریم سراغ کلماتی که مربوط به گشتن دنبال یک محل سکونت است. اولین کسی که ما باید باش برخورد کنیم کی هست؟ le propriétaire. le propriétaire ou le locataire. خب propriétaire یا locataire c'est un mot masculin، میشه اون مالک، کسی که میخواد ملکش رو به ما اجاره بده، صاحب اون خونه یا محل زندگی. خب وقتی که ما بخوایم خونه رو اجاره کنیم ما چی میشیم؟ le locataire. le locataire. locataire میشه مستاجر. پس دقت کنید locataire بود مالک، locataire میشه مستاجر. یه کلمه دیگه هم داریم، همونطور که گفتم خیلی این روزها باب هست، اینو حالا مد هست، انجام میدن این کارو. کولوکاتر. کولوکاتر یعنی همخونه، که خیلی ها خب شاید نتونن تنهای خونه اجاره کنن و با کسی همخونه بشن، 2 نفر یه خونه رو اجاره کنن. Après qu'on trouve un logement, on doit signer le bail. Le bail. بای به معنی اجاره نامه است. خب اون لوژمان رو پیدا کردیم، باید چیکار کنیم؟ یک قرارداد با پروپریتر امضا کنیم. Vous voyez aussi type de logement, par exemple T1, T2, T3 ou bien F1, F2, F3. Dans la définition du type de logement, la formulation T1, T2 et T3 ou F1, F2 et 3 correspond au nombre de pièces. Le nombre annoncé correspond au nombre de pièces à vivre. Ça veut dire les chambres, la salle à manger, le salon ou le séjour ou la cuisine. خب تا اینجا براتون بگم برای تیپ دو لوژمان، نوع اون محل اقامت ممکنه که جلوی اون نوع یا اصلا توی آگهی ها این تیپ دو لوژمان نباشه. مثلا ببینید T1, T2, T3 نوشته یا F1, F2, F3.
این حروف حالا مخفف اختصاری در واقع مربوط به تعداد اتاقهای خونه است و وقتی میگیم تعداد اتاقهای خونه منظور اون اتاقهایی که توش زندگی میکنیم مثل چی؟ اتاق خوابها، آشپزخونه، اتاق غذاخوری لا سال ا مانژر، لو سالن او لو سژور. خب ما تمام این بخش‌های خونه رو در درس بخش‌های مختلف منزل قبلا خوندیم، فقط سالن رو یادتون باشه که براش یه کلمه دیگه داریم سژور. و این تعداد به بخش‌های دیگه خونه دیگه اشاره نمی‌کنه که اون بخش‌ها چی هستن؟ لو بیرو، لا تراس، quoi d'autre, les toilettes و این بخش ها رو شامل نمیشه. پس وقتی این تعداد پیس رو داریم اینا رو ازش جدا میکنیم. فقط اتاق خواب، سالن، اتاق غذاخوری و آشپزخونه شامل اون تعداد اتاقهای موجود در منزل میشه. Après on parle de la surface. La surface که براتون گفتم surface به معنی مساحت خونه هست. Loyer mensuel. Loyer, le loyer mensuel. Mensuel ça veut dire par mois. خب لویر رو که قبلا داشتیم و گفتم بهتون به معنی اجاره میشه. mensuel ça veut dire par mois یعنی اجاره ماهیانه، اجاره ماهانه. شارژ، خب چیز دیگه ای که شما میبینید شارژ هست و بعضی وقتا ممکنه که حالا توی اون آگهی حتی ببینید، توی اون پتیت آنونس ببینید شارژ کمپریز. یعنی چی؟ شارژ تو فارسی هم ما میگیم اگر ساکن آپارتمان یا برج باشید حتما ماهیانه یک شارژ میدیم بابت خدمات خاص و نمیدونم آسانسور و نظافت و این داستانا، همون شارژ میشه. و اگر نوشته باشه شارژ کمپریز یعنی این مبلغی که برای اجاره به شما گفته شامل اون شارژ هم میشه، ولی گاهی شارژ رو جدا مینویسه، یعنی شما اینقدر اجاره باید بدین و یک شارژی هم جدا باید به ساختمونتون پرداخت کنید. آسانسور، آسانسور، لاسانسور. خب آسانسور هم که دیگه تو فارسی استفاده میکنیم. آسانسور ممکنه ساختمون آسانسور داشته باشه یا نداشته باشه که تو ساختمونهای چند طبقه خب خیلی عامل فاکتور مهمی است. شوفه، l'appartement est chauffé. خب کلمه شوفه ممکنه ببینید. شوفه یعنی گرمایش داره، گرم هست، سیستم گرمایشی رو داره. éclairé، خب برق هم شاملش هست. تعجب نکنید نگید واو خب الان که همه ساختمونا خب شوفاژ دارن، گرمایش دارن. اولا که خب قدیمتر نداشتن، ممکنه یه خونه های قدیمی باشن و شما مجبور بشید جداگانه برای این آیتم ها پول پرداخت کنید. پس اینا مهم هست که اپارتمان شوفه، l'apartement éclairé یعنی برق هم داشته باشه و گرمایش هم داشته باشه. او شد فورنی، خب او شد آب گرم هم شاملش بشه. بعضی وقتا ممکنه در بعضی از آپارتمان ها، ساختمان ها هزینه جدا برای آب گرم دریافت کنن. ممکنه ببینید که نوشته پنتور فورنی او فرپن. خب پنتور یعنی نقاشی خونه ساختمون. فورنی یعنی اینکه نقاشی شده، تازه رنگ شده. یا فرپن یعنی تازه رنگ شده. پس یعنی اون خونه یه جورایی حالا بازسازی شده، نو شده و خوش رنگ و لعاب شده. L'assurance faux vol qui est très important. L'assurance faux vol. خب l'assurance به معنی بیمه هست. خب بعضی از خونه ها، آپارتمان ها l'assurance faux vol دارن. faux به معنی آتش، منظور آتش سوزی، بیمه آتش سوزی. vol یعنی سرقت، یعنی حالا این خونه، این آپارتمان بیمه آتش سوزی و سرقت هم داره. Et l'appartement est meublé ou semi-meublé. خب آپارتمان ممکنه مبله باشه. تو فارسی هم فکر میکنم بگیم مبله یا حالا از انگلیسی اومده میگه فرنیشته، یعنی اینکه با کلیه وسایل، یعنی توش تخت خواب داره، گاز و یخچال و اینها داره و شما نیازی نیست این وسایل رو ببرید. سمی مبله ممکنه که سمی مبله یعنی نیمه مجهز، نیمه حالا مبله بگیم، مثلا گاز و یخچال داره ولی دیگه تخت و کاناپه و تلویزیون نداره. پس اینها آیتم هایی هست که باز ممکنه که در اون آگهی به چشمتون بخوره. و اما اون چیزی که خیلی مهمه و در ابتدای این درس هم گفتم، اون حروف مخفف و اختصارهایی هست که توی آگهی ها به کار میره و حتما باید اونا رو بفهمیم، بسیار مهم هستن. پس حتما در بخش بعدی درس همراه باشید.
les abréviations. D'abord, on a LOY qui veut dire loyer. پس اگر توی این آگهی ها دیدید LOY نوشته یعنی لوایه اجاره و جلوش هم که خب اون اجاره بها رو نوشته. chauffe, point, élect, point, endive. Ça veut dire chauffage et électricité individuelle. خب اگر این اختصار رو دیدید معنیش این هست که شوفاژ گرمایش و برق مجزا هست برای هر واحد جدا هست. ممکنه که اندیویدوال نباشه کلکتیو باشه یعنی کل ساختمون گرمایش و الکتریسیتش یک قبض براش بیاد و بعد تقسیم بشه بین واحدهای مختلف. app.rft ANF خب این مخففه چیه؟ appartement refait à neuf یعنی آپارتمان نوسازی شده. رفع دوباره انجام شده. نوف هم که یعنی نو. آپارتمان نوسازی شده. بازسازی شده. 2 CH 3 CH خب CH ça veut dire chambre 2 chambre 3 chambre. پس CH هم که مشخصه دیگه تعداد اتاق خواب ها و باز هم تکرار میکنم تو چند درس گذشته من چند بار این رو شاید براتون گفته باشم. شامبر منظورمون اتاق نیست. منظور شامبر اکوشه است یعنی 2 تا اتاق خواب داره اینجا. cuisse CUIS point E accent aigu Q point. خب این برای مخفف چی است؟ cuisine équipée. cuisine équipée یعنی آشپزخونه مجهز. این تمام وسایل آشپزخونه رو داره. گاز و فر و ماکروفر و یخچال و اینا مجهز. PRQT point. ça veut dire parquet. یعنی ساختمون پارکت داره. کف اتاقها پارکت هست. SDB.EWC CEP. Ça veut dire la salle de bain et le WC séparés. خب برای بعضی این مهم هست یعنی حمام و توالت جدا هست یعنی خونه یه حمام یه سال دو بند داره یه WC جدا داره. GD siège S E accent aigu J point. Ça veut dire grand séjour ou grand salon. خب GD مخفف grand هست. سج مخفف سژور او لو سالن. لو سژور لو سالن یعنی نشیمن اتاق نشیمن یا سالن هست که این نشون میده که این خونه مثلا سالن بزرگی داره. grand séjour. ابریویاسیون بعدیمون IMM I2M point ça veut dire immeuble. DS ça veut dire dans. PTE partie. RE accent aigu S point résidentiel. Ça veut dire immeuble dans la partie résidentielle. immeuble به اون ساختمونی میگه که واحدهای مختلف آپارتمانهای مختلف توشه. خب یعنی ساختمان در محله مسکونی واقع شده. dans la partie résidentielle. بعدی troisième E accent aigu T ça veut dire étage. SS montre 100 et ASC, ascenseur. Alors, ça veut dire troisième étage sans ascenseur. این نشون میده که آپارتمان در طبقه سوم واقع شده و آسانسور هم نداره. sans ascenseur. Studio S/cour. Ça veut dire studio sur la cour. Studio sur la cour. Studio est un appartement d'une seule pièce seulement, avec un coin cuisine ou un kitchenette, plus un salle de, ça veut dire avec douche seulement, ou un salle de bain avec baignoire. خب استودیو رو که گفتم براتون توضیح میدم. استودیو به آپارتمانی گفته میشه که فقط یک اتاق داره. یک اتاق اصلی داره. avec un coin cuisine و آشپزخونه جدا نداره. لا کویزین نداره. un coin cuisine یعنی یه گوشش شبیه آشپزخونه است که بهش میگن کیچنت. avec un salle d'eau. خب ما اینجا یک عبارت جدید داریم. salle d'eau داریم تا حالا نداشتیم. یعنی چه salle d'eau؟ اتاق آب. با salle de bain فرق داره. salle d'eau یعنی فقط دوش داره. mais un salle de bain une salle de bain avec baignoire. salle de bain وقتی میگیم یعنی وان هم داره.
پس avec une salle d'eau ou avec une salle de bain. Salle, c'est un mot féminin. خب و studio sur la cour یعنی یه استودیویی هست که داخل حیاط قرار داره دیگه. sur la cour. Inter-ph point ça veut dire interphone. interphone. خب تلفن داخلی داره ساختمون. یعنی شما ممکنه بتونید با واحدهای دیگه صحبت کنید. RDC ou RDC oui, ça veut dire le rez-de-chaussée. خب rez-de-chaussée که طبقه همکف بود. اگه RDC دیدی یعنی اون آپارتمان در طبقه همکف واقع شده. و آخری parc qui veut dire parking, le parking. appartement compris le parking. یعنی آپارتمان شامل پارکینگ هم میشه، پارکینگ هم داره. این هم از ابریویاسیون هایی که ممکنه که توی پتیت زانونس هایی که برای لوژمان دارید میگردید دنبال لوژمان بتونید اونا رو ببینید. و ما در بخش پایانی درس یک مکالمه رو میشنوید که یه شخصی تلفن کرده و داره دنبال آپارتمان میگرده و اون کسی که حالا توی اون املاک کار میکنه داره بهش مشخصات آپارتمانی رو میده که ببینه آیا اون شخص خوشش میاد یا نه. حتما به مکالمه آخر درس گوش بدید. Je peux vous aider? Oui, je suis à la recherche d'un appartement à louer. D'accord. Vous avez une préférence pour un endroit particulier? Si possible, je voudrais être dans le quartier de la gare. Dans le quartier de la gare. Oui. Quel type d'appartement vous recherchez? En fait, ça dépendra du prix. Je ne voudrais pas dépasser 500 € par mois. Dans le quartier de la gare pour 500 €. Vous ne trouverez que des studios. Ah, même pas un 2 pièces? Non, malheureusement. Comptez 700 € minimum pour un 2 pièces. Ou bien, il faut s'éloigner un peu. Attendez, j'ai peut-être quelque chose pour vous. Voilà, j'ai un grand studio, 38 mètres carrés, avec un balcon. Est-ce qu'il est lumineux? Oui, c'est un studio agréable qui donne sur une cour intérieure. Il est au 5e étage. Au 5e, il y a un ascenseur? Non, l'immeuble est ancien. Ah, et le loyer est à combien? 450 € plus 150 € de charge. Ça fait 600 €. Oui, ça dépasse un peu votre budget, mais le chauffage est compris. Vous voulez quand même le visiter? Oui, ça ne coûte rien d'aller voir. Vous ne le regretterez pas. خب دوستان عزیز، درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که از درس لذت برده باشید و استفاده کنید از این درس و به دردتون بخوره. حتما در مورد این کلمات مخفف روشون کار کنید، تمرین کنید و سعی کنید اگر روزنامه آگهی چیزی دیدید حتما بگردید اون بخش اجاره ها رو یا حتی تو سایت های مختلف سرچ کنید که به طور کاربردی اینها رو در عمل ببینید و کاملا ملکه ذهنتون بشه. و اما ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید، کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.